صدایش اگرچه سفره ها خالی، اگرچه سینه ها پردن، ولی در چشم هر آبه امید زنده مهمان است. خیابان خسته از سرما، ولی دلها پر از آتش، که این سرمای طولانی برای ما زمستان است. نمی ترسیم از طوفان که ما کوهیم و پا بر جا، مسیر روشن فردا میان مه نمایان است. دوباره سبز میگردد تمام شاخه این باغ، دوباره نور میتابد دوای درد و هرچه داغ. قسم به بغض تنهایی، قسم به نام آزادی، نمیماند چنین هرگز، سیاهی میرود از یاد. من و تو ما شدیم اینجا برای صبح آزادی، که پایان شب تیره، نوید صبح و هوشیاری.